حتما تا حالا براتون پیش اومده که زمانی که با فرزندتون به پارک یا خونه بازی رفتین یا در یک محیط بازی قرار گرفتین، فرزند یه خانواده دیگه شروع کنه به اذیت کردن بقیه بچه‌ها. یعنی مثلا اسباب بازی بچه شما رو به زور بگیره، هولش بده، پرخاشگری کنه، یا مثلا نذاره بقیه بچه از وسایل بازی اون محیط استفاده کنن. مثلا بره روی تاب بشینه و هر چقدر که بقیه توی نوبت بیستن و بگن که ما هم میخوایم سوار بشیم، از تاب پیاده نشه. یا مثلا بره روی سرسره و دستاشو بگیره و اجازه نده بقیه بچه عبور کنن. و والدینش هم به جای اینکه بهش تذکر بدن، فقط در نهایت بگن که خب بچه‌ست دیگه، چیکارش کنم بچه‌مون. و اینجا قرار دقیقاً راجع به این موضوع صحبت کنیم که تو این شرایط ما چه کاری باید انجام بدیم. دوستان خوبم سلام، من دکتر فرزانه بخشیان هستم و اینجا کانال روانشناسی کودک و نوجوانه. اگر هنوز به جمع دوستان ما نپیوستین، ازتون دعوت میکنم کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو در حالت آل قرار بدید و همین الان به جمع دوستان ما اضافه بشید. من اینجا میخوام بهتون 5 تا گام اساسی رو یاد بدم که اگر اونها رو به کار ببندین، بهتون قول میدم تا 90% میتونین قضیه رو مسالمت آمیز حل و فصلش بکنین. در گام اول درک شرایط بدون قضاوت. یعنی که در لحظه اول بدون اینکه عصبانی بشید یا برخورد پرخاشگرانه‌ای بکنید، سعی کنید یه خورده شرایط رو درک کنید. هر والدینی سبک تربیتی خاص خودشون رو برای بچه‌شون دارن، در این که هیچ شکی نیستش. منتها گاهی اوقات رفتاری که والدین از خودشون نشون میدن در شرایط مختلف، مثل این شرایطی که مثال زدم، خیلی وقتا اثر غرض و تعمد نیستش، بلکه شاید فقط از روی ناآگاهی اون خانواده باشه. یعنی که اونها ندونن که در این شرایط چه برخورد صحیحی باید انجام بدن. و بعد اینکه ما هرگز نمیتونیم بفهمیم که وقتی یک نفری رو برای اولین بار در یک شرایطی میبینیم، آیا قبل از اینکه در اون شرایط قرار بگیره اون چه لحظاتی رو سپری کرده، چه روزی رو گذرونده. نمیشه هر کسی رو فقط از روی یک رفتارش قضاوت کرد. اینو میگم چون حتی برای خودم واقعا اتفاق افتاده. من یادم چند وقت پیش با دختر کوچیکم پارک بودم و خیلی دخترم شیطونی کرد و دیگه هرچی بهش میگفتم تایممون تموم شده بیا بریم، قبول نمیکرد. دیگه من هم واقعا روز پرکار و سختی رو سپری کرده بودم و خیلی خسته بودم. و با همه وجودی که همیشه سعی میکنم واقعا آرامش خودم رو حفظ کنم، چون دوست دارم حتی به بقیه هم برای زندگیشون یه چراغی روشن کنم و راه صحیح و درست رو بهشون نشون بدم. پس اول سعی میکنم قطعا در زندگی خودم رو اجرا کنم. دیگه واقعا انقدر خسته بودم که عصبانی شدم و به دخترم مثلا با یه لحن عصبانی گفتم اگه نیای بری دیگه من فردا نمیارمت پارک. اون قضیه گذشت و یکی از دوستان چند وقت بعد که من رو دید، سر همون یک رفتار من که اصلا نمیدونست قبلش من چه لحظاتی رو اون رو سپری کرده بودم و چقدر خسته و ناتوان بودم، واقعا من رو قضاوت کرد و به من گفت فلانی تو که هدفت اینه که چراغی دست بقیه بدی، چرا اول چراغ تو زندگی خودت روشن نکردی؟ و اصلا این رفتار تو به عنوان کسی که روانشناسی کودک کار میکنه با بچه خود اشتباه بود. پس بنابراین بیایید اینقدر زود همدیگر رو از روی یک رفتار و در یک لحظه قضاوت نکنیم. همه ما روش تربیتی خاص خودمون رو داریم، هممون هم سعی میکنیم بچه‌های خوب و با تربیت بزرگ کنیم، اما یه وقتای دیگه پیش میاد. پس بیایید یکم شرایط همدیگر رو درک کنیم. شاید هم همون جوری که گفتم رفتاری که اون والدین در برخورد با کار بچه‌شون دارن نشون میدن واقعا فقط اثر ناآگاهیشونه، اثر غرض و تعمد خاصی نیستش. حالا با همه این تفاصیل پس چیکار کنیم؟ میریم سراغ گام دوم قضیه. توی گام دوم باید یادمون باشه که اصلی ترین وظیفه ما حفظ آرامش کودک خودمون و دور کردنش از خطره. یعنی اگر که بچه ما در شرایطی قرار داره که داره آسیب میبینه یا احتمال آسیب دیدگیش وجود داره، بهترین کاری که باید بکنیم اینه که فرزند خودمون رو از اون شرایط تنش‌زا و استرس‌زا دور کنیم. همیشه قرار نیستش که ما وارد درگیری مستقیم لفظی با کسی بشیم و جر و بحث بکنیم، چون از یک جهت دیگه اینم بهتون بگم بعضی از والدین اصلا قابل تغییر نیستن. یعنی بعضی ها هستن که شما در نگاه اول که اونها رو میبینید در لحظه اول متوجه میشید که این آدمیه که اگر شما کوچکترین حرفی بخواید باهاش بزنید به عنوان غریبه، اصلا ممکنه با شما برخورد خیلی تند و خشنی بکنه. آدمی که از ظاهرش معلومه به قول معروف دنبال شر میگرده. پس اولین وظیفه ما اینه که به جای اینکه درگیری مستقیم ایجاد بکنیم، فرزند خودمون رو اول از اون شرایط خطر دور بکنیم.
در گام سوم قضیه اینجوری پیش میره که شما باید محترمانه گفتگو کنید همراه با ارشاد کردن. یعنی چی محترمانه همراه با ارشاد کردن؟ یعنی هدف ما توهین به بچه طرف مقابل یا توهین به خود اون والدین یا نحوه فرزند پرورشون که نیستش، که ما میخوایم اوضاع رو آروم کنیم در حالی که به کسی هم توهین نشه. مثلا شما میتونید از این جمله استفاده کنید که مثلا به نظرم میاد که بچه‌ها دارن توی بازی خورده تندی میکنن، بیایید کمکشون کنیم که با آرامش بیشتری بازی کنن. گفتن این جمله نه توهینی در بر داره برای بچه طرف مقابل، نه قصد جنگی داره، فقط نشون دهنده یک گفتگوی مسالمت آمیز بین دوتا والد میتونه باشه. تو گام چهارم این هستش که برخورد محترمانه اما قاطع داشته باشید همراه با مرزبندی. یعنی اگر دیدید که رفتار بچه طرف مقابل همچنان ادامه داره و والدینش واقعا هیچ عکس‌العملی نشون نمیدن، اینجا هستش که باید قاطع برخورد کنید، اما باز هم در چارچوب احترام. یعنی میتونید خیلی واضح و قاطع بگید که به نظرم میرسه که فرزند شما داره به بچه من آسیب میزنه، لطفاً خودتون قضیه رو مدیریت کنید. این جمله واقعا توش هیچ توهینی وجود نداره، اما مرزبندی رو هم مشخص میکنه. یعنی شما دارید نشون میدید که من قاطع هستم در چیزی که دارم میگم و خب تا 90% طرف مقابل متوجه میشه که این با این که محترمانه است اما به عنوان یک هشدار تلقی میشه. یه مثالی هم باز تو این مورد بزنم براتون از زندگی خودم. شاید مثلا قضیه برمیگرده به 1 سال پیش دیگه. من دخترم از الانش کوچیک‌تر بود، مثلا الان 6 سالش، اون موقع 5 سالش بود. ما رفته بودیم به یه پارکی و یه آقا پسری که خیلی از دختر من کوچیک‌تر بود، شاید میشه گفت 3 سال و نیم، اینا به نظرم بیشتر نداشت، 4 ساله حتی نبودش. رفته بود و بالای سرسره ایستاده بود و نمیذاشت اصلا بقیه بچه‌ها بیان پایین و دختر منم تو صفی بود که می‌خواست از سرسره بیاد پایین. و بقیه که بیخیال شدن و رفتن، دختر من دوست داشت از اون سرسره بیاد پایین. پسر کوچولو شروع کرد به زدن به دختر من. بعد من اولش گفتم مامان دور باش ازش. بعد دخترم میگه مامان این منو میزنه. گفتم مامان دور باش، از تو کوچولوتر، متوجه نیست. بعد مامانش هم دقیقاً پایین سرسره ایستاده بود و با اینکه میدید واقعا داره چه اتفاقی میفته و پسر کوچولوش داره همه رو اذیت میکنه و همه تو صف منتظرن بیان، باور کنید که حتی یک کلمه به بچهش نمیگفت که بیا پایین، فقط نگاه میکرد. من اولی سکوت کردم، هیچی نگفتم. بعد محترمانه به خانم گفتم ببخشید خودتون لطفاً بگید پسر کوچولوتون بره کنار، دختر منم میخواد رد بشه. خانم اصلا انگار حرف منو نشنید. دوباره بهش گفتم که ببخشید پسرتون به نظرم میاد که جلوی سرسره رو گرفته، دختر من میخواد عبور کنه. خانم باز هم بازخوردی نشون نداد و تازه بچه شروع کرد به زدن بچه من. اینجا دیگه من واقعا ناراحت شدم و به خانم گفتم که پسر شما داره به دختر من آسیب میزنه ها، به نظرم باید خودتون اقدام کنید. خانم برداشت گفت چیکار کنم، بچه‌ست دیگه، برام بکشم بچه‌مو؟ گفتم به نظرتون اگر بچه منم الان فرزند شما رو بزنه، من میتونم بگم بچه‌ست، شما همینقدر میتونید آرامش خودتون رو حفظ کنید؟ بعد گفت نه، شروع کرد با جر و بحث کردن با سر صدا با من که من چیکار کنم، بچه خودم بکشم به خاطر بچه مردم. گفتم نه، شما بهترین کاری که میتونید بکنید، اینجا اومدم از ارشاد کردن استفاده کردم، چون گفتم شاید واقعا نمیدونه چه رفتاری باید بکنه، شاید واقعا ناآگاهه. گفتم نه، من هیچ توقعی ندارم که شما فرزندتون رو اذیت کنید، بزنیدش، چون واقعا کوچولوئه. تنها کاری که میتونید بکنید اینه که از مثلا پلا برید بالا و براش مرز تعیین کنید و درسته که کوچیکه ولی میفهمه، بگید مامان اگر نذاری بقیه بچه‌ها مثلا برن، ما متاسفانه مجبور میشیم بریم خونه. قطعا بچه قبول نمیکنه، شروع میکنه به گریه کردن و جیغ زدن، ولی خب دیگه وظیفه ما اینه که بتونیم شرایط رو کنترل کنیم، تربیت هم به بچه‌مون یاد بدیم. یه آقای دکتری خدا حفظش کنه، یادمه چند سال پیش دخترم رو برده بودم دکتر، خیلی کوچولوتر بود. بعد می‌خواست واسش آمپول بزنه، سرما خورده بود. نمیدونم، فکر کنم بر سرماخوردگیش بود برده بودم، دقیقاً خاطرم نیستش. بعد من گفتم آخه نه، اذیت میشه، گریه میکنه، حالا چقدر گریه کنه. هنوز خیلی تجربه مادری شاید 1-2 سال بود که داشتم و خیلی حساس‌تر از الانم بودم. بعد به من گفت ببین خانم، همیشه وظیفه ما این نیستش که گریه بچه رو برطرف کنیم، وظیفه ما اون اینه که اون کاری رو انجام بدیم که به نفع بچه‌مون از نظر سلامتیش. درسته که ممکنه این آمپول یکم اذیتش بکنه، ولی به نفع خودشه. وقتی بچه تو دارو مصرف نمیکنه، دیگه مجبوری برای اون از مثلا تزریق استفاده کنی تا عفونت از بدنش بره بیرون. و به نظر من این جمله این آقای دکتره همه جا کاربرد داره دیگه. درسته بچه ما اون موقع ممکنه خورده گریه کنه و اذیت بشه، ولی یاد میگیره که باید به بقیه بچه‌ام توی پارک احترام بذاره، حقوق بقیه رو هم حفظ کنه در نهایت. و در گام پنجم در نهایت اینه که شما باید روی کودک خودتون تمرکز کنید.
یعنی بچه‌ها والدین خودش رو به عنوان الگو سلاحی زندگی خودشون قرار میدن. پس شما باید به بچه‌تون یاد داده باشید که چطور میتونه محترمانه اما قاطع از حق خودش دفاع کنه، چطور میتونه از پس خودش بر بیاد. مثل چیزی که من توضیح کاملش رو توی ویدیوی چطور بچهای قوی و نترسی بزرگ کنیم کامل راجبش توضیح دادم که به نظرم اگر که دوست داشتید میتونید به اون ویدیو هم یک نگاهی بندازید. و در نهایت جنبندی قضیه اینه که همونجور که بهتون گفتم آدم‌ها شرایط مختلف رو در زندگی میگذرونن. نمیشه کسی رو در لحظه اول قضاوت کرد. قرار نیست که همیشه با بقیه درگیر بشیم، به بقیه آسیب بزنیم، با جنگ و جدال قضیه رو حل و فصل کنیم، چون بچه ما هم همون روش ما رو در زندگی یاد میگیره. پس اگر که زمانی دوباره در چنین شرایطی قرار گرفتید، به نظرم اگر که به خودتون یادآوری کنید و این 5 گام رو به ترتیب انجام بدید، همونجور که اول ویدیو هم گفتم، واقعا تا 90% میتونید شرایط رو بدون درگیری مستقیم به صورت مسالمت آمیز حل و فصل کنید.